در اواخر دهه 1980 شوروی نیاز خود را به یک جنگنده برای جایگزینی جنگنده‌های نسل چهارمی چون میگ 29 و سوخوی 27 در دهه 90 میلادی اعلام کرد. در نهایت برنامه در قالب پروژه FEI منجر به پیروزی کمپانی میگ با برنامه جنگنده میگ 1-42 شد. همزمان با اون کمپانی سوخو نیز طی برنامه S-37 که بعدها منجر به ساخت جت سوخوی 47 شد روی برنامه نسل پنجم شوروی کار میکرد. ولی بعد از فروپاشی شوروی و کاهش شدید بودجه دفاعی روسیه هر دو طرف به کما رفتند. برنامه میگ 42 بعد از سالها تأخیر سرانجام در سال 2000 میلادی اولین پرواز خود را انجام داد. یعنی 9 سال بعد از تاریخی که برای اولین پرواز پیش بینی شده بود و سوخو 47 نیز در سال 1997 پرواز کرد. هر دو طرف انقدر درگیر بودجه و تحقیقات شدند که در نهایت بستری برای آزمایش شدند تا یک جت عملیاتی در سال 2002 در نهایت وزارت دفاع روسیه برنامه جت جنگی پایکفا متعلق به کمپانی سوخو رو به عنوان برنامه جت جنگی نسل پنجم روسیه معرفی کرد. در سال 2004 دولت روسیه بودجه ویژه‌ای برای این طرح تصویب کرد و در سال 2007 مدیرعامل سوخو اعلام کرد طرح جدید در سال 2009 به پرواز در اومده و در سال 2015 وارد خدمت خواهد شد. در سال 2009 3 پیشنمونه در بخش‌های مختلف خط تولید بودند و در حال گذراندن تست‌های نهایی برای ورود به چرخه پرواز بودند. سرانجام در 29 ژانویه سال 2010 اولین پرواز پایکفا به مدت 45 دقیقه انجام شد. در 3 مارس سال 2011 دومین پیشنمونه پایکفا پرواز کرد و در 14 مارس همون سال از دیوار صوتی گذشت و تا پایان مه سال 2011 این جنگنده 60 ساعت پرواز انجام داده بود. ولی جنگنده پایکفا که در خدمت با اسم سوخو 57 شناخته میشه چطور جنگنده ایه؟ سوخو 57 اولین نسل پنجم روس هاست که در نهایت وارد خط تولید میشه و البته اولین جنگنده استیلز روس ها. اکثر اطلاعات این پرنده محرمانه است ولی مطالب قابل ذکر بسیاری از اون وجود داره. سوخو 57 یک جت مافوق صوت با بالهای زوزنقه‌ای پهنه که 46% بدنه به بال چسبیده. بال دارای یک زاویه پسگرایی 48 درجه‌ایه و دارای فلاپ 2 تکه در هر باله. بدنه اون ترکیبی از مواد ترکیبیه به صورتی که 25% از سازه و 70% از وزن اون رو مواد ترکیبی تشکیل داده. سوخو 57 دارای 2 سکان عمودی تمامی متحرکه که با زاویه باز باعث کاهش سطح مقطعی رادار شده و تمام متحرک بودنش در چالاکی اون تأثیر مثبت داشته. برخلاف تمامی حرف‌ها در مورد شباهت سوخو 57 به F-22 ولی در واقع با یک نگاه به سه‌نمایی سوخو 57 سوخو 27 و سوخو 35 متوجه میشید که سوخو 57 بر اساس سوخوی 27 ساخته شده و شباهت‌های بسیاری به اون داره. هواپیما دارای 2 سکان عمودی پهن و البته با فاصله بیشتره و همچنان سوخوی 27 دارای 2 ورودی هوا در زیر بدنه است که به سمت زیر بال کشیده شدن. غلاف موتور و محل قرارگیری چتر ترمز و پرتاب کننده شراره و حتی جستجوگر تصویرساز فروسرخ کاملا مشابه سوخو 27 اگرچه بال اون بی‌شباهت به بال F-22 نیست. پرنده در پیش نمونه از 2 موتور توربوفن ساترون 117 بهره می‌برد. ساترون 117 همون موتور سوخو 35 که البته نسخه پرتوانتر اون روی پایکفا نصبه. این موتور در حالت بدون پس‌سوز دارای قدرت 21000 پوند و در حالت پس‌سوز دارای قدرت 33000 پونده که دست کم 2000 پوند رانش بیشتر از نسخه نصب شده برای سوخو 35 فراهم میکنه. این موتور دارای عمر تعمیراتی 4000 ساعته ولی قرار شد از سال 2020 موتور ایزدلی سی روی سوخو 57 نصب بشه که دارای رانش 24000 پوند بدون پس‌سوز و 39000 پوند با پس‌سوزه.
و رانش به وزن 1.24 رو برای پاکوا فراهم میکنه. موتور جدید در سال 2017 تست خود را آغاز کرده و تا سال 2020 موتور اصلی پاکوا در دسترس نبود و تنها از سال 2024 این موتور جدید وارد تولید شد. از ویژگی‌های این موتور گفته شده که 30% وزن کمتری از موتور سوخت 35 داره و با وجود قدرت بیشتر دارای 15% مصرف سوخت کمتریه. سوخو 57 اولین جنگنده پنهانکار روس‌هاست، اگرچه قبل از سوخو 57 سوخو 47 نیز چنین بود، ولی این طرح هرگز به جایی نرسید. پنهانکاری یعنی کاهش شدید بازتاب امواج رادار، فورسرخ و امواج رادیویی. سوخو 57 از همون تاکتیک F-22 برای کاهش امواج رادار بهره می‌برد، یعنی استفاده از مواد جاذب امواج رادار و استفاده از ستون منحرف کننده امواج رادار به سمت دیگر. طول جنگنده سوخو 57 حدود 20 متره، ارتفاعش 2.7 متر و وزن خالیش 18,000 کیلوگرمه. بیشترین وزن برخاستن اون حدود 36,000 کیلوگرم و بیشترین سرعتش 2.3 ماخ با توان رسیدن به سرعت صوت 1.6 ماخ بدون پس‌سوزه. بیشترین بردش 3500 کیلومتر با مخزن سوخت داخلی. بردش با 6 موشک هوا به هوا در ارتفاع بالا 1500 کیلومتر. از تسلیحات قابل حمل اون توپ 30 میلیمتری تک‌لول داخلی، 6 موشک R-77 یا موشک R-73 و یا موشک K-74M2 به علاوه انواع بمب‌های هدایت شونده و موشک‌های ضد کشتی و ضد رادار. در نقش هوا به زمین پاکوا میتونه در دهلیز داخلی خود تا 8 بمب هدایت اپتیکی کاپ 250 و یا 500 و یا انواع لیزری و هدایت ماهواره‌ای اون و یا 4 موشک ضد رادار خا-58 USH که نسخه توسعه یافته موشک خا-58 برای پاکواس رو حمل کنه. سوخو 57 میتونه در زیر هر بار تا 3 جایگاه خارجی رو نیز حمل کنه تا در صورت نیاز در مناطق کم خطر انواع سلاح رو در زیر بار و یا مخازن سوخت حمل کنه. تا میانه سال 2024 روس‌ها 28 فروند سوخو 57 تحویل گرفتن. اگرچه قرار شد تا سال 2016 میلادی عملیاتی بشه، ولی عملیاتی شدن کامل اون به سال 2025 موکول شده. در نهایت پس از کش و قوس‌های فراوون سوخو 57 در سال 2024 وارد خط تولید شد و قراره در سال 2025 رسما عملیاتی بشه. تحویل دسته نخست که شامل 57 فروند نسخه سفارشیه قراره تا سال 2028 به پایان برسه. نسخه صادراتی سوخو 57 هنوز وضعیتش مشخص نیست، ولی روس‌ها اعلام کرده بودند که این نسخه در سال 2020 آماده تحویل خواهد شد، ولی هرگز خبری از اون نشد. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه.